سلام دخترم، امیدوارم که حالت خوب باشه. بریم با هم آموزش این مدل موی خفن رو ببینیم. اول از همه 4 انگشت جلوی سر رو کنار میذارم، صدفی رو جمع میکنم و کنار میذارم و بعد بقیه مو رو توی 2 تا کش میبندم و مابینش رو پروتز میذارم. صدفیم رو پوش میدم و با یه لاینر نگه میدارم. جلو مو رو لایه لایه بر میدارم، پوش میدم و پیچ میدم و میارم کنار صدفیم، با لاینر نگه میدارم. با نوک انگشتام خطیای ریز در میارم و با تافت سبکم وزگیری انجام میدم. لایه بعدیم رو وزگیری انجام میدم، شونه کشی انجام میدم و کنار صدفیم با لاینر نگرش میدارم. سمت چپم رو به 2 تا لایه مساوی تقسیمش میکنم، شونه کشی انجام میدم، وزگیری انجام میدم و کنار صدفیم با لاینر نگرش میدارم. و حالا با استفاده از کش ماکارونی که 2 طرفش رو سنجاق زدم، کارم رو فیکس میکنم و لاینرهام رو برمیدارم. موهای اضافی صدفی و جلوی سرم رو برمیدارم، پیچ میدم، شونه کشی انجام میدم و وزگیری انجام میدم و از سمت راست به چپ میپیچمش و با لاینر نگرش میدارم. ادامه موهام رو زیر کارم مخفیش میکنم و فیکسش میکنم. و حالا لایه اولی که کش بستم رو برمیدارم، وزگیریش رو انجام میدم و از سمت چپ به راست میپیچم و از ما بین پیچ اولم ردش میکنم. موهای اضافه‌ام رو زیر لایه بعدی موهام فیکسش میکنم. آخرین لایه‌ام رو برمیدارم، میپیچم، وزگیریش رو انجام میدم، دور انگشتم 4 الی 5 دور میپیچم و به همون حالت زیر موها فیکسش میکنم و اضافه موها رو به یه دسته تبدیل میکنم و زیر کارم مخفیش میکنم. لاینرهامو برمیدارم و فیکس نهایی رو انجام میدم. دختران میتونید با استفاده از مویی سرکش و یا سنجاق‌های بزرگ کارتون رو فیکس کنید. و در آخر با دستم یکم کارم رو شل میکنم تا اروپایی تر به نظر بیاد و با اکسسوری دیزاینش میکنم. و حالا اسپری نهایی کارم رو میزنم. اینم از نتیجه کارمون. ممنون میشم لایک و فالو کنی.